حالتون چطوره؟ خوش اومدید به قسمت دوم چالش سعی کن نخندی، اونم با استفاده از میم‌های عشق ابدی 1 و 2. البته با مجازات، بهتره بگم اشد مجازات. اینجا مجازات ها رو نوشتن خانوم یا آقای چت جی پی تی جان و اینا رو قراره که شانسی بردارن ببینم که چه مجازاتی میافته. همینجا بگم اگر حرفی زدم صرفا قراره بخندیم و خوش بگذرونیم. یه سری فیلم آماده کردن دوستان، کسی که عشق ابدی میدیدن فرستادن و قراره با هم ببینیم که آیا خنده‌دار هستند یا نه. من فقط در حد یه پیشنهاد، اوکی؟ به جای اینکه بخوای بیشتر تو این قضیه حساس بشی، بیشتر سعی کن که منم باشی. مرسی. آره. تو این قضیه منطقی. این چی میزنه واقعا؟ این که اصلا خنده دار نبود، ولی واقعا متاسفم. این چه رفتاریه؟ خدا رو شکر نخندیدم. بعدی مرسی که منو خالق مخلوقات کرد. خدایا شکر، خدایا شکر. واقعا جلوی خودم رو گرفتم نخند. یعنی من اینو هر بار میبینم میخندم بهش. دیوونه است، دیوونه. خالق مشلوقات. بریم بعدی. حیوان دارم 10 سالشه، 9 سالشه، البته 7 سالشه، ولی واسه من مثل 20 سال کنارمه چون همش حیوان دارم 10 سالشه، 9 سالشه، دارم 10 سالشه، 9 سالشه، البته 7 سالشه. خیلی سرگرمی خوبی بودا، ولی عذاب کشیدم. الان واقعا نباید جریمه بشم. بسم الله الرحمن الرحیم. من چت جی پی تی رو فوش میدم اگه چیز بد نوشته باشه. همین رو برداریم. نوشته که یه خاطره خجالت آور از بچگی تعریف کن. آقا این خاطره واقعا خجالت آوره و فکر کنم فقط 1-2 نفر از دوستان میدونن. من زمانی که مثلا فکر میکنم 8-9 سالم بود خیلی عاشق لوازم تحریر اضافی بودم. یعنی فقط آرزوم این بود که پنجشنبه جمعه ها منو ببرم بیرون، کاغذ رنگی، مقواهای رنگی، ماژیک، پاستل، چیزای رنگامیزی، بنده اصلا چیزای عجیب غریب بخرم. دیگه مامانم منو محدود کرده بود و به من قبلش پول تو جیبی میداد که برای خودم خرج کنم، ولی من همه پولا رو میبردم لازم تحریر میخریدم. مامانم دیگه بهم پول تو جیبی نداد و برام خوراکی میداد توی 8-9 سالگیم که مدرسه برم. ما صندوق صدقمون پشت در خونمون بود. از اون صندوق صدقاته دستمو میکردم این پشتش بازش میکردم. قشنگ یادمه 5000 تومان ازش برداشتم و رفتم لوازم تحریر خریدم. لوازم تحریری بغل مدرسه‌مون بود و فکر میکنم 3-4 بار این کار رو انجام دادم که بازم مامانم فهمید و دیگه پولایی که میخواست بده صدقه رو دیگه توی اون صندوقه نمینداخت، میبرد میداد بیرون. نمیدونم اسمش دزدی میشه. این بدترین کاری بوده که من تو بچگی کردم که تو ذهنم مونده. بریم بعدی. بعدی. بره بخون. سلام خوشگل ترین من.
من الان که داری این نامه رو میخونی حتما لبخند زدی و من عاشق همین لبخندتم. لبخند تو برام مثل خورشید تو روزای ابری هست. این لبخند تو نگهدار برام همیشه. چیه میگم تن و بدن آدم میلرزه تو میگی نه. من عاشق نگاهاتم. بیا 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 بیا. سلامتی. درد و نفری. بعد تناز مثلا اثباتش چیه؟ من هر موقع بغلش میکنم میبینم قلبش به تاب تاب میاد. بابا منم بیرون میدونی بهش چی گفتم دیگه این حرفو نزن، جلوی دوربین زشته، هورمون‌های مردونش به حرکت میفته. هیچ حرفی نمیزنم و بریم ویدیوی بعدی. خیلی سخته که به خاطر تناز مجازات شم، نه؟ تناز جز چهره‌های منفور شده بود واسه من. تناز این خوبه. اینجاست که شاعر میگه هدیه رو وانه کرده آبان. من آبان ماهیم. به نظر تو این میتونه یه نشونه باشه که این مجازات خیلی خوبی میتونه باشه؟ فکر نکن. ببینیم. سس قرمز رو با سس شکلات با هم میکس کن و بخور. بس دیگه. خدایا Oh my god. بچه ها من زندم. اینجا مزه کچاپه، اینجا مزه سس شکلات. این وسط الان تصمه تایم پاره میکنه احتمالا. بعدی. نه من لحظه اون لحظه‌ام برام مهم بود که اون لحظه شاید از دست رفت، الان لحظه فرق کرده من. الان دیگه لحظه‌اش از دست رفت. چی میگه من متوجه نمیشم واقعا. زر میزنه. حیف روح قلب، حیف من واقعا. من بدبختم باید خفشم چون من بود نمیذاره حرف بزنم. نظرتو بزن خودت. تو دهنتو باز میکنی. من به خدا نمیخوام حرف. باورم نمیشه بچه ها. ویدیوی آخره، فیلم آخر. حتی من بدترین مجازات رو دیگه انجام دادم دیگه. الان چیزی فکر نمی کنم برای از دست دادن داشته باشم. عالی. یعنی اگه من الان بخوام با آهنگ بخونم قبول نمی‌کنی؟ شما خواننده ای؟ نه. من باید با منیجرم هماهنگ کنم و اگه واقعا جدی هستی میتونی با منیجرم انگلیسی هم پول صحبت کنیم. من خودم باهاش صحبت کنیم. به خدا قسم خدا. یه فیچر رپ می‌نویسم. اون میتونه به من مبلغی پوند به منیجر من، برای همین گفتم منیجرم باید صحبت کنیم. من تحت یه منیجر لیبلی هستم و شما با اونها باید هماهنگ کنی. و آره چرا که نه. فارسی می‌نویسم. میتونیم انگلیسی فارسی کار کنیم چون من اکثرا انگلیسی میخونم. You don't know me. یه وقتایی یه چیزایی آدم میشنوه مغز ارور میده و تمام. حالا الان یه نفر باید به من بگه حواست به مجازاتت باشه، نمیخواد به فکر این باشه که منیجر یارو میخواد چی کار کنه. چشام میبندم برمیدارم این باش.
اوه، یه سایه براق شایندار پررنگ بزن. خدا رو شکر آخر ویدیوه و من یه سایه بیارم. سایه های من همه نود بودن و این بود. حالا به نظر شما شاین مسخره چی میشه؟ خب فکر کنم مثلا یه دنیا قهوه‌ای. وای باورم نمی این بلاییه که این بلاییه که خودم سر خودم رو بردم و حالا بخوام خیلی خوشگل‌ترشم کنم یکم سفیدم اینجاش میزنم. به این نوره نگاه نکنیدا، توی آینه من دیدم چه فاجعه ای رخ داده. تو رو خدا اگه بگید زشت شدم ناراحت میشه. دیگه بهتره من برم تا بیشتر از این آبرو ریزی نشده و تشریفمو ببرم بیرون از این ویدیو. و اینکه خیلی دوستتون دارم، حمایت فراموش نشه، منتظر حمایتاتون هستم. کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، حرف بزنیم با هم دیگه، به هم ایده بدید راجع به اینکه گفتید 2 نفری چالش بسازم. چشم، اونم حتما انجام میدم با دوستام. و اینکه امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. من میرم و شما رو توی یه ویدیوی دیگه میبینم.